يسار واستخف يمين، من ليالي كرهك لا يكاد يبين، تجفى وتعبد والضغائن تغتلي، والدهر يقسو تارة ويلين، وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين. لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين، لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد، وصلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبلی در رابطه با جهانی و جاودانی بودن دین اسلام مطالبی به محضر عزیزان ارائه گردید. با استفاده از آیات متعدد قرآن کریم ثابت شد که دین اسلام جهانی هست، به این معنا که اختصاص به جغرافیای خاص و یا قوم خاص و یا اهل زبان خاص نیست. از طرف دیگر جاودانی بودن اسلام به اثبات رسید، بدین معنا که آخرین شریعت آسمانی شریعت اسلام هست و تا روز قیامت همه انسانها تکلیف دارند که با شناخت اسلام و شریعت این دین مقدس عمل نمایند. در درس قبلی در حقیقت یکی دیگر از بخشهای این سلسله دروس که بخش مربوط به نبوت باشد به پایان رسید. از این درس وارد بخش بعدی می شویم که عبارت است از مباحث مربوط به امام شناسی. در خصوص امام شناسی یا بحث امامت که یکی از مسائل بسیار مهم و کلیدی علم کلام هست، طبق روال معمول در ابتدا مناسب است که معنا و مفهوم امام را با هم بشناسیم. امام خودش یکی از کلمات عربی هست، در زبان عربی کاربرد دارد، در قرآن و روایات مکرر استعمال شده است. بنابراین جا دارد و مناسب هست که هم معانی و کاربردهای لغوی کلمه امام را بشناسیم و سپس در ادامه معنای اصطلاحی، اون معنایی که در علم عقاید و در اصول اعتقادات کاربرد دارد روشن شود. در لغت وقتی کتاب‌های لغت را مراجعه بکنیم، از جمله در کتاب معجم مقاییس اللغه ایشون راجع به امام این عبارت را دارد: الامام کل من اقتدی به و قدم فی الامور. امام عبارت از هر کس یا هر چیزی است که در کارها به او اقتدا شود. به عبارت دیگر هر کس یا چیزی که محل اقتدا و الگوگیری دیگران باشد، سرمشق برای دیگران باشد، در لغت عربی و در اصل لغت کلمه امام در اون مورد کاربرد دارد. وقتی این معنا را ما و شما دقت بکنیم که نه تنها در کتاب معجم مقاییس اللغه بلکه در مفردات راغب ذیل کلمه و بقیه کتابهای لغت هم کم و بیش این معنا مشاهده می شود، نتیجه این هست که معنای لغوی امام عمومیت و شمولیت دارد. امام بر حق را می گیرد، امام بر باطل را می گیرد. خود مقتدا و امام ممکن است انسان باشد
یا ممکن است حتی غیر انسان باشد، کتاب و امثال اینها. در کتاب‌های لغت بعضی مصادیق را برای امام معرفی کرده اند. مثلا خود قرآن کریم در کتاب‌های لغت گاهی یکی از کاربردهای امام هست. شخص رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، خلیفه رسول خدا و موارد دیگر در زبان عربی به عنوان کاربرد کلمه امام مطرح شده است. پس تا اینجا از نظر لغت روشن شد که امام یعنی سرمشق، یعنی الگو، یعنی پیشرو، یعنی کسی که قول و رفتار و بالاخره فرمان او محل اقتدا و نقشه راه برای دیگران باشد. این می شود همون امام. اما وقتی قرآن کریم رو مراجعه بکنیم، در قرآن کریم که کلمه امام هم مکرر استعمال شده است، گاهی مصادیق امام در قرآن کریم بشر هست، گاهی هم غیر بشر هست. مصادیق غیر بشری مثلا خود لوح محفوظ و کل شیء احصیناه فی امام مبین که سوره مبارکه یاسین آیه 12 اینجا مقصود از امام مبین طبق آنچه که در تفاسیر آمده است همون لوح محفوظ هست. پس میبینیم در قرآن کریم یکی از مصادیق و کاربردهای امام لوح محفوظ هست که لوح محفوظ چیز غیر از بشر و انسان هست. اما اطلاق کلمه امام بر بشر خودش دو جور هست. در بعض موارد مقصود از امام امام حق هست، در برخی موارد هم مقصود از امام امام باطل هست. در قرآن کریم سوره مبارکه توبه آیه 12 می‌فرماید فقاتلوا ائمة الکفر، پیشوایان کفر را بکشید. فقاتلوا ائمة الکفر، اینجا ائمه جمع امام هست و مقصود از امام هم همون امام باطل، امام گمراه کننده هست. در برخی موارد مراد از امام در قرآن کریم امام برحق هست، پیشوایی است که انسانها را به راه راست هدایت نماید. مثلا در برخی موارد در قرآن کریم از بعض پیغمبران تعبیر به امام شده است و جعلناهم ائمة یهدون بامرنا، سوره مبارکه انبیا آیه 73 که می‌فرماید تعداد از این انبیا بودند که به امر خدای سبحان بندگان خدا را به سوی خدای سبحان فرا می‌خواندند و دعوت می‌کردند. گاهی مقصود از امام در قرآن کریم بندگان صالح و شایسته خدا هست. باز در سوره مبارکه فرقان آیه 74 راجع به عباد الرحمن داریم که وجعلنا للمتقین اماما، خدای ما را در مرحله و در جایگاه قرار بده که به عنوان پیشوا و رهبر و پیشرو متقیان قرار بگیریم. وجعلنا للمتقین اماما. بنابراین وقتی قرآن کریم را بررسی بکنیم در آیات متعدد برای امام کاربردهای گوناگون و مصادیق مختلف قابل ملاحظه هست، همچنانی که در لغت هم کاربردهای متعدد برای کلمه امام در نظر گرفته شده است. از این مرحله که بگذریم، یعنی بعد از شکافتن معنا و مفهوم امام در لغت، نوبت به معنای اصطلاحی امام میرسد. وقتی ما و شما در علم کلام یا در عقاید سخن از امام میگوییم، مقصود ما از امام چه هست؟ اگر بخواهیم تعریفات علما را اینجا خدمت شما نقل بکنیم، مقدمتا ذکر این نکته ضروری هست که بعضی علما و بعضی متکلمان شیعه اصلا امام را تعریف نکرده اند. گو این که امام به نیاز از تعریف هست، معنا و مفهوم امام برای همگان روشن هست. اما برخی دیگر تعریف کرده اند. اونهایی که امام را تعریف کرده اند خودشون هم دو دسته هستند. کسانی امام را جوری تعریف کرده اند که تعریف عمومیت دارد، حتی نبوت را هم میگیرد. اما در این میان کسانی دیگر داریم که تعریف نسبتاً دقیق ارائه کرده اند و تعریفشون فقط امام را میگیرد
غیر امام را شامل نمی شود. نمونه های تعریف عام مثلا در کتاب ارشاد الطالبین صفحه 325 این تعریف را آورده است: الامامة رئاسة عامة لشخص من الاشخاص فی امور الدین و الدنیا. امامت یک ریاست عمومی هست، یک رهبری عمومی هست نسبت به همه انسان ها برای فرد از افراد، چه در امور دنیوی و چه در امور مربوط به دین. خب همچون تعریف کاملا واضح هست. نبوت را هم میگیرد، رسالت را هم میگیرد. یعنی رسول مکرم اسلام صلی الله علیه و آله و سلم خود میتواند مصداق این تعریف باشد و در حقیقت به عنوان امام و اسوه و الگو مطرح باشد. بدین جهت کسان دیگر از علما تعریف نسبتاً دقیق تر را اینجا ارائه کرده اند. یکی از تعریف های خاص و دقیق این تعریف هست که الامامة رئاسة عامة فی امر الدین و الدنیا خلافة عن النبی صلی الله علیه و آله و سلم. امامت یک ریاست عمومی هست، یک رهبری عمومی هست در امر دین و دنیا، یعنی در شؤون دنیوی و در شؤون دینی، منتها با این قید به عنوان خلیفه پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم. این تعریف را تفتازانی در شرح المقاصد جلد 5 صفحه 234 آورده است. این تعریف ایشون مورد قبول جمعی از علمای اهل سنت که خودشون هم سنی مذهب هست و جمعی از علمای شیعه واقع شده است. در حقیقت این تعریف خاص هست و نسبتاً تعریف دقیق هست و با این تعریف تا حدود دیدگاه اهل سنت و دیدگاه شیعه در اصل تعریف امامت نزدیک می شود. یک سلسله قیده هایشون آوردن، از جمله گفتن ریاست عمومی هست، امامت رهبری عمومی هست برای اینکه مثلا ولایت و استانداری در یک نقطه خاص یا قضاوت در یک نقطه خاص یا حتی بالاتر اگر امام یک نائب عمومی داشته باشد که همه اختیارات امام را داشته باشد، باز با توجه به اینکه نائب ولایتش شامل خود امام نمی شود بلکه امام همچنان امام نائب خود هم هست، بدین اعتبار هست وقت ریاست عمومی را آورد یعنی همون شخص اول امت اسلامی که همه امت تابع او هستند و رفتار او را به عنوان سرمشق و الگو میپذیرند. دومین قیدی که ایشون مطرح کردن قید خلافت عن النبی هست. این قید بسیار قید مهم هست. در واقع خواستن نبوت و رسالت را خارج بکنن. امامت مصطلح اونی که محل بحث ما و شما هست، امام بعد از نبی صلی الله علیه و آله و سلم هست. بدین جهت هست که رسالت و نبوت را باید از تعریف مصطلح خارج نماییم. در هر صورت این تعریف به عنوان تعریف منتخب و به عنوان تعریف نهایی در این سلسله درست تا حدود مناسب به نظر می رسد. پس امامت یک رهبری عام هست، یک رهبری فراگیر نسبت به همه امت اسلامی هست، منتها با این قید به عنوان خلیفه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. اما از جهت سعه اختیارات و از جهت قلمرو اختیار امام علیه السلام این نکته بسیار مهم هست که امام هم در امور دینی امام هست و هم در امور دنیوی. وقتی امور دینی و دنیوی مطرح می شود خود به خود اینجا این نکته روشن می شود که امام هم اجرای عدالت را به عهده دارد، هم تأمین امنیت را به عهده دارد، هم سر و سامان دادن به معیشت و زندگی دنیوی مردم را به عهده دارد و هم از طرف دیگر یک مرجع دینی هست. وظیفه دارد که دین مردم ارزش‌های معنوی را در جامعه اجرا و حفظ کند. البته در این جهت یک فرق بسیار مهم و ظریف میان کلام شیعه و برادران اهل سنت وجود دارد. به باور شیعه امام حافظ شریعت هست ولی در این حال مبین جزئیات هم هست.
امام باید شریعت را تفسیر کند برای شرایط زمانه به اقتضاء زمان و مکان خاص در مسائل نوظهور و در پدیده های متجدد. امام علیه السلام مرجع علمی هست، او باید احکام جزئی این موارد را تبیین کند. بنابراین امام مرجع دنیوی هست، امام مرجع دینی هست، نه تنها مرجع دینی عام که اجرا کننده احکام شریعت هست، بیان کننده احکام شریعت هم هست و بیان او حجتی برای بقیه امت و در حقیقت همه امت در مسائل دینی باید تابع او باشد. از اینجا با توجه به این دو قید که قلمرو امامت امور دنیا و دین را میگیرد، خود به خود غایت امامت در جهان بینی ما و شما به دست می آید. ما و شما صرف نگاه مادی به حکومت نداریم. به عبارت دیگر امامت در کلام اسلامی هیچ وقت نگاه سکولاراستی و این که دنیا را از دین جدا بکنیم همچون نگاهی در امامت اسلامی قابل قبول نیست. نکته دیگر که اینجا باز بسیار مهم هست، این نکته هست که امام خلیفه نبی هست، پس در حقیقت مشروعیت او برگشت به نبوت دارد. اما بر اساس مبنای نسب که نظر شیعیان هست کاملا مسئله روشن هست. خدای سبحان به واسطه پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم امیر مؤمنان علی علیه السلام را به عنوان امام و رهبر انتخاب کرده است. خب پس ربط به انتخاب مردم ندارد. اما بر اساس مبنای اهل سنت که این مردم هستند که باید امام را انتخاب بکنن، باز در حقیقت توجیه نظر یا مبانی کلام اهل سنت اینجوری هست که انتخاب مردم کاشف رضای خدای سبحان هست. وقت مردم کسی را به عنوان خلیفه رسول خدا انتخاب می کند، این انتخاب کاشفی از رضایت خدای سبحان هست که در حقیقت اونهایی که اهل اطلاع باشن می شود مثل همون اجماعی که علمای شیعه مطرح می کنن. اجماع خودش ارزش ذاتی ندارد، اجماع کاشف از یک دلیل معتبر هست. اینجا هم انتخاب مردم کاشفی از رضای خدای سبحان هست. بنابراین مشروعیت امام ناشی از خلافت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هست، ربط به انتخاب مردم، وکالت مردم و امثال اینها ندارد. یک نکته دیگر که باز اینجا مهم هست، متاسفانه بعد از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم کسانی که متصدی خلافت و امامت شدن با توجه به نوع رفتاری که مرتکب شدن کم کم کلمه خلیفه و خلافت در مقابل امامت قرار گرفت. ذهن شیعیان اینجوری شد که امام واژه است مقدس، در حالی که خلیفه واژه است نامقدس، چون خلیفه یعنی همون خلیفه های معاصر خلفای بنی امیه و بنی عباس. ولی وقتی ما و شما به روایت مراجعه بکنیم میبینیم که امام و خلیفه تفاوت ندارن. دو تا عنوان هستند دارای معنون واحد، دو تا کلمه هستند که مصداق یگانه دارن. لذا در اون روایت معروفی که در درس‌های گذشته محضر شما مطرح شد، من مات ولم یعرف امام زمانه مات میتة جاهلیه، کلمه امام به کار رفته. در حدیث یوم الانذار که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم علی علیه السلام را به عنوان خلیفه خود مطرح فرمودن، به صراحت اونجا دارد که ان هذا اخی و وصی و خلیفتی فیکم. پس ببینید هم کلمه خلیفه به کار رفته است و هم کلمه امام به کار رفته است. خود این دو تا کلمه یک مصداق دارن که به باور ما اون شخص عبارت است از مولا امیر المؤمنین علیه السلام. بنابراین
باید مسئله تاریخی را از متون روایی اینجا تفکیک کرد. عملکرد تاریخی خلفا باعث شده است که در ذهن شیعه یک نوع تفکیک میان خلیفه و امام صورت بگیرد، یک نوع تقابلی در نظر بدوی به وجود بیاید. ولی با دقت و با مراجعه به روایات روشن می شود که هر دو کلمه یکسان هستند، بار معنایی یکسان دارند، مصداقشون هم عبارت است از ائمه اهل بیت علیهم السلام. در هر صورت تا اینجا امیدوارم که توانسته باشم معنای اصطلاحی امام را برای شما سروران تا حدود روشن کرده باشم. تعریف منتخب و مصطلح و قیود تعریف هم برای شما عزیزان روشن شد. کم و بیش همه ما و شما می‌دانیم که سرآغاز اختلاف مسلمانان بعد از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم همین مسئله امامت بود. رسول خدا در زمان خودش یک جامعه بی‌نظیر را در مدینه منوره تأسیس کرد، جامعه‌ای که در زمان خود از هر جهت الگو بود. در رأس این جامعه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم قرار داشت که هم مرجع دینی برای مسلمان ها بود، هم مرجع سیاسی و دنیوی برای مسلمان ها بود. در این مسائل هیچ شک و شبهه‌ای نیست. اختلافات از آنجا پیدا شد که وقت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به رحلت رفتن، دو دستگی در میان مسلمان ها از اینجا به وجود آمد که آیا رسول خدا برای بعد از خود کسی را به عنوان امام انتخاب کرده است یا خیر. بد نیست این نکته را خدمت شما عرض کنم که تمام فرق اسلامی، چه فرق مختلف اهل سنت و چه فرقه های گوناگون شیعه، احیانا همگی اصل وجوب و ضرورت امام را میپذیرند. امر ظاهرا بدیهی هست. همه میپذیرند که هیچ جامعه، هیچ امتی امکان ندارد که بدون امام بتواند زندگی کند. بالاخره چه امام فاسق باشد، چه امام عادل باشد، باید کسی در رأس جامعه قرار داشته باشد. مشکلی که در میان مسلمان ها بود از این جهت بود که آیا نسبی صورت گرفته است؟ آیا رسول خدا برای بعد از خود یک نقشه راهی گذاشته است؟ یا نه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فوت کرد و در رابطه با امامت بعد از خود هیچ نکته، هیچ وصیتی و هیچ مسئله را مطرح نفرموده است. این سرآغاز اختلاف بود که تا به امروز مسئله شیعه و سنی و صدها مشکل فکری دیگر در جهان اسلام معلول همین اختلاف هست. متاسفانه بلکه از یک جهت جای تأمل دارد که وقت ما و شما روایات را هم ببینیم، شخص رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم همین اختلافات را پیش بینی کرده است. در روایاتی که ما و شما از رسول خدا داریم و در منابع معتبر نقل شده است، شخص رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اختلاف امت خود را به صراحت پیش بینی فرمود. بد نیست این روایت را من محضر شما بخوانم که از اون بزرگوار نقل شده است که اختلفت الیهود علی 71 فرقه. امت یهود 71 فرقه شد بعد از حضرت موسی، 70 فرقه فی النار و واحده فی الجنه. 70 فرقهشون جهنمی، یکیشون بهشتی بود. و اختلفت النصارى علی 72 فرقه. امت حضرت عیسی مسیح علیه السلام 72 فرقه شدن، 71 فرقه فی النار و واحده فی الجنه. 71 گروهشون جهنمی و یکی بهشتی بودند. مهم این هست که حضرت در ادامه می‌فرماید و ستختلف هذه الامه علی 73 فرقه. امت من بعد از من 73 فرقه میشوند که 72 فرقه فی النار، 72 فرقهشون در راه گمراهی و اهل جهنم هستند و واحده فی الجنه. از میان این 72 فرقه فقط یک فرقه هست که در خط اسلام اصیل و در حقیقت اهل بهشت خواهد بود.
روایتی که محضر شما خواندم در منابع معتبر اسلامی هم برادران اهل سنت نقل کرده اند و هم علمای شیعه نقل کرده اند. روایتی است تقریبا شبه مسلم، از جمله در کتاب مجمع الزوائد جلد 6 صفحه 233 این روایت نقل شده است و شما منابع این روایت را می توانید در کتاب اصول العقیده مال حضرت آیت الله العظما حکیم صفحه 217 ملاحظه بفرمایید. ایشون منابع این روایت را به صورت مفصل در پاورقی کتاب خود نقل کرده است. شبیه این روایت باز روایت دیگر را ما و شما اینجا داریم که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با تأکید تمام می‌فرماید لتتبعن سنن من کان قبلکم شبر بشبر و ذراع بذراع. حضرت پیش بینی میکند که شمای امت من دقیقاً سرنوشت امتهای قبلی رو دارید. به عبارت دیگر هر واقعه و هر حادثه را که امتهای قبلی انجام داده باشند شما هم انجام خواهیم داد. البته بررسی مفصل این روایت خودش نیازمند جلسه مستقل هست. شما متن این حدیث را با سندش اگر بخواهید ببینید باز در همون کتاب اصول العقیده صفحه 207 ایشون نقل کرده است، از جمله از صحیح بخاری جلد 6 صفحه 2669 که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم پیش بینی میکند که آنچه را که مسیحیان انجام دادند و آنچه را که امت یهود مرتکب شد امت من هم انجام خواهد داد. مسلم هست همه ما و شما میدانیم که یکی از بارزترین رفتارهایی که این دو امت انجام دادن همین اختلافات درونی بود. بنابراین رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با توجه به علم خدادادی که داشت بر این مسئله واقف بود و این مسئله را پیش بینی کرده است و به صراحت هم فرموده است که از کل این فرقه ها فقط یک فرقه هست که در خط اسلام اصیل هست، برداشتش، مکنوناتش، باورها و اعتقاداتش بر اساس اسلام صحیح و مرضی خدای سبحان خواهد بود. با توجه به این روایات و با توجه به جایگاه امامت، خصوصا جایگاه امامت بر اساس قرائت شیعه که امام علم معصوم دارد، امام جایگاه ویژه دارد، حق تبیین و تفسیر وحی را دارد، با توجه به این نکته هست که از مسئله امامت نمیتوان غفلت کرد. به عبارت دیگر باید بر اساس یک روش منطقی و مسالمت آمیز و با حفظ احترام و بدون هیچ گونه تنیش واقعا این مسئله را دنبال کرد. انسان بین خود و خدای خود بدون هیچ گونه تعصبی باید وارد این مسئله بشود، تحقیق بکند. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اهمیت و جایگاه این مسئله را تبیین کرده است، اختلافات را پیش بینی کرده است. بنابراین نمیتوان از مسئله به این مهمی، اون هم خصوصا از این جهت که بر اساس باور شیعه امامت نسل به نسل ما و شما و در زندگی روزمره ما و شما حضور دارد. اخلاق را باید از امام بگیریم، مفاهیم اجتماعی و سیاسی را باید از آموزه های معصوم بگیریم، شیوه های زندگی را باید از معصومین علیهم السلام بگیریم، نحوه ارتباط با خدا و تفاصیل عبادات را باید از خدای سبحان بگیریم، از ائمه معصومین علیهم السلام بگیریم. بنابراین با توجه به این جایگاهی که امام دارد و بهانه این که یک مسئله تاریخی بود و یا این که موجب اختلاف می شود، حقیقت آن هست که نمیتوان مسئله به این مهمی را مغفول گذاشت. بله، از اختلاف باید پرهیز کرد، از تحریک دیگران باید پرهیز کرد، خدای نکرده مقدسات همدیگر را نباید توهین کرد، ولی با یک ادب اسلامی از طریق جدال به احسن و با همون روحیه تسلیم پذیری در مقابل حق و حقیقت باید وارد این عرصه شد. و به باور ما رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان حکیم
این مسئله رو مبهم نگذاشته است. انشاءالله جایگاه امامت را شما اگر در درسه های بعدی ملاحظه بکنید و با توجه به این روایاتی که از رسول خدا راجع به اختلاف امت نقل گردید، قطعا اون حقی که مورد رضایت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هست توسط اون بزرگوار تبیین شده است، صریحا هم بیان شده است. این شما هستید و ما که باید یک مقدار دقت بکنیم، با صبر علمی، با کنکاش و زحمت علمی حقیقت را برای خود روشن بکنیم. امیدوارم که معنای لغوی امامت و معنای اصطلاحی امامت و این نکات تکمیلی که در پایان درس ارائه گردید برای شما عزیزان سودمند و مفید بوده باشد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. لا يسار واستخف يمين بكيال كنهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلي